دوست داری یه ترشی درست کنی که پای ثابت سفره هاتون باشه؟ الان که فصل گل کلم و انداختن ترشی های خوشمزه است، پیشنهاد میکنم این ویدیو رو تماشا کنید، چون قراره این ترشی خوشمزه و لذیذ رو با هم درست کنیم. این ترشی پرطرفدار که بهش میگن ترشی مشهدی یا ترشی گوجه یا سالادشوری هم بهش میگن، مدل‌های مختلفی درستش میکنن، اسمش هم زیاده، اما در نهایت خیلی خوشمزه است. خب برای درست کردنش 4 کیلو گوجه فرنگی نیاز داریم. گوجه ها رو میشوریم و قسمت بالاییش رو جدا میکنیم و به تکه های کوچیک کوچیک تقسیم میکنیم. دوستان برای حمایت از من حتما کانال رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید و کامنت بذارید. حالا اونا رو بریزین تو دستگاه غذاساز تا حسابی پورشون کنه. شما با هر وسیله‌ای که دارید میتونید گوجه ها رو پوره کنید. حالا میریزیمشون توی قابلمه و میذاریمشون روی گاز و اجازه میدیم که بجوشه. حواستون باشه که حتما با قاشق یا ملاقه چوبی آب گوجه ها رو هم بزنید. 10 دقیقه اجازه میدیم که آب گوجه ها بجوشن. بعد از اینکه جوشیدن اونا رو از روی حرارت برمیداریم و داخل صافی میریزیم. باید آب گوجه از پوره ها جدا بشه و کاملا صاف بشن. اینجوری با قاشق هم میزنیم تا تفاله ها از آب جدا بشن و توی صافی بمونن. همونطور که میبینید تا جایی که جا داره من آب گوجه ها رو از سفاله جدا میکنم. آب گوجه ها رو میریزیم توی قابلمه و قابلمه رو میذاریم روی حرارت ملایم که یک 10 دقیقه دیگه بجوشه. حالا توی این فاصله میریم سراغ گل کلممون. حدوداً 2 کیلو گل کلم نیاز داریم. ابتدا قسمت های سفت و سختش رو از گل کلم جدا میکنیم و آنها رو به قطعات ریز و یک اندازه خرد میکنیم. بهتره که سایزشون یک اندازه باشه، نه خیلی ریز باشه و نه خیلی درشت. خب گل کلم ها رو حسابی میشوریم و میذاریمشون کنار و میریم سراغ بقیه کارامون.
خب آب گوجه ها که به جوش اومدن، من 2.5 لیوان 2.5 تا 3 لیوان سرکه سفید اضافه کردم و 3 قاشق غذاخوری تا 4 قاشق غذاخوری نمک اضافه کردم. یه قاشق غذاخوری هم زردچوبه اضافه میکنم تا خوش رنگ تر بشه. میذاریم بجوشه تا غلیظ بشه و سفت بشه و بعد از 10 دقیقه زیر گاز رو خاموش میکنیم و میذاریم که کاملا سرد بشه. حالا میریم سراغ بقیه مواد. یه دسته کرفس نیاز داریم. کرفس های تر و تازه رو جدا میکنیم و اونها رو به قطعات کوچیک تقسیم میکنیم. همونطور که توی ویدیو میبینید من همه رو یک اندازه و قطعه های 1 سانتی برش دادم. کرفس ها رو خرد میکنیم، میشوریم و میذاریمشون کنار. و بعد میریم سراغ هویج. 7-8 دونه هویج متوسط داریم. اونها رو هم پوستش رو میگیریم و به قطعات ریز تقسیم میکنیم. اندازه های سبزیجاتتون حواستون باشه که تقریبا مثل هم باشه، یک اندازه و ریز. میذاریمشون کنار و میریم سراغ سیر. ما یه قوزه سیر نیاز داریم. سیرهای درشت‌تر رو خرد میکنم و سیرهایی که خیلی ریزن و کوچیکن نیازی نیست که خردشون کنیم و همینطور میذاریم کنار. از اونجایی که این ترشی یا این شوری نیازه که یه مقدار تند و تیز باشه، از چند عدد فلفل سبز تند هم استفاده میکنیم. اونها رو خرد میکنم و میذارمشون کنار. برای خوشگل تر شدن و خوش‌طعم تر شدن این شوری از مقداری برگ کرفس هم استفاده میکنیم. برگ‌های کرفس رو میشورم و حسابی خردشون میکنم. خب حالا همه سبزیجاتمون آماده شسته شده و حالا میخوایم پهنشون کنیم روی یک پارچه تمیز تا برای چند ساعت کاملا خشک بشن. خب من 12 ساعت گذاشتم که آب سبزیجات کاملا خشک بشن و حالا مواد سالاد رو با هم دیگه مخلوط میکنم. یه مقدار سیاه دونه و یه مقدارم گلپر به مواد سالادمون اضافه میکنم. و حالا آب گوجه رو که کاملا سرد شده به مخلوطمون اضافه میکنم. دوستان اندازه این مواد کاملا سلیقه‌ایه، ولی اگه یه مقدار موادتون بیشتر شد میتونید از گوجه بیشتری استفاده کنید.
حالا نیاز داریم به یه دبه یا یه شیشه تمیز و خشک و استری شده. مواد ترشی رو داخلش میریزیم و سرش رو یه پلاستیک میذاریم و درش رو محکم میبندیم. چون سرکه داخلش زیاد نیست حتما توی یخچال نگهداری کنید. سالاد شوری یا ترشی گوجمون بعد از 3-4 روز آماده است، ولی اگه بیشتر بمونه خیلی بهتره. دوستان اگر از ویدیو خوشتون اومد حتما کانال منو سابسکرایب کنید، لایک کنید و نظر بدید. مرسی از انرژیتون.